امشب در 24 فاصله ایران تا ساخت بمب هسته‌ای به 0 رسیده. ارزیابی جدید مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی میگه تهران خط قرمز رو رد کرده. شورای حکام آژانس در آستانه صدور قطعنامه علیه ایران، وزارت خارجه ایران گفته پاسخ متناسب خواهد داد. خبر فوری: پلیس فدرال آمریکا ایران رو به دست داشتن در حملات سایبری به بیمارستان کودکان بوستون متهم کرده. رئیس FBI میگه این یکی از نفرت انگیزترین حملات سایبری بوده. ما پاکسازی رو و به اصطلاح اجساد همه رو انجام دادیم و خارج کردیم اجساد رو. و مسئولان از پایان جستجو میگن، اما مردم تردید دارن. ابهام درباره عملیات نجات در آبادان زیر سایه فضای امنیتی. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. فاصله ایران تا توانایی ساخت بمب هسته‌ای تقریباً به 0 رسیده. امروز مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی در گزارشی گفته ایران از خط قرمز خطرناک و جدیدی عبور کرده. بنابراین گزارش ایران حالا به اندازه کافی اورانیوم با غنای 60% داره که بتونه مواد انفجاری هسته‌ای بسازه. به این ترتیب اگر ایران بخواد اورانیوم 60%ش رو برای تولیدات هسته‌ای به غنای 90% برسونه، فقط به چند هفته زمان نیاز داره. این گزارش میگه ایران در فاصله 1 ماه میتونه با افزایش غنای ذخایر اورانیوم 20%ش دومین بمب هسته‌ای رو هم بسازه. در 1 ماه و نیم میتونه با مابقی ذخایر 20% و 4.5% اورانیومش سومین بمب احتمالی رو بسازه و در زیر 3 ماه میتونه به 4مین بمب دست پیدا کنه و در 6 ماه میتونه 5 بمب داشته باشه. این گزارش میگه ساخت 6مین بمب احتمالی اما به چندین ماه زمان اضافی نیاز داره. دیوید آلبرایت، بنیانگذار و رئیس مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی و یکی از نویسندگان این گزارش از ویرجینیا با ماست. آقای آلبرایت، میخوام اول کار مشخص بکنیم این بمبی که شما دارید بهش اشاره میکنید بمب هسته‌ای سنتی که میشناسیم نیست، بمب هسته‌ای خامه، درسته؟ Well, what study is first of all saying is that Iran has reached this critical period where its breakout time is که بهش میگن موقعیت انتشار فرا رسیده و اون فاصلش 0 با اون و در حال حاضر به این معنیه که به اندازه کافی اورانیوم غنی‌سازی شده داره که بتونه تبدیل بکنه به اورانیومی که برای بمب لازمه درست بکنه. همطوری که در راپورت اومده ایران باید این رو در واقع تبدیل به یک اورانیوم لازم برای اینکه قابل انفجار باشه تبدیل بشه که این هم زمان بره برای اون. اما میتونیم بگیم که این خیلی سریع خواهد بود و نمیتونیم بگیم که در واقع چه راهی رو انتخاب خواهند کرد که این مواد خام رو تبدیل بکنن به موادی که قابل انفجار باشه. آیا در واقع روش‌های مختلفی که ما میشناسیم رو از آن استفاده میکنن، میتونن این کار رو در واقع در چند ماه یا قبل از 6 ماه این رو انجام بدن. میتونن که در واقع روی یک کلاهک هسته‌ای تمرکز داشته باشن و این رو به انجام برسونن در زمان خیلی حیاتی. اینها در واقع مسئله اصلی اینه که در حال حاضر اینها به جایگاهی رسیدن که فاصله اونها برای اون زمان حیاتی 0 رسیده، برای اون زمانی که بهش میگن زمان بریک اوت یا زمان در واقع انتشار. آیا هیچ موقع دیگری هم بوده که ایران قبل از توافق هسته‌ای قبلی به این مرحله رسیده بوده باشه یا این نخستین باری هستش که ایران اینقدر به دستیابی به یک سلاح هسته‌ای نزدیک شده؟ این اولین باریه که همچین اتفاقی میفته. ایران تلاش کرده که به این نقطه برسه ولی خب نتونسته. در واقع برنامه اعماد میخواسته که به اندازه کافی در واقع اورانیوم غنی‌سازی شده داشته باشه که بتونه به اینجا برسه. قبلا این رو انجام داده، قبلا تلاش کرده که این رو بکنه. در واقع اون موقعی که به عراق حمله شده بود از طریق ایالات متحده و اونجا تصمیم گرفتن که دیگه این کار رو نکنن موقعی که دیدن که اونها آمریکایی نزدیکشون هستن، ولی خب به هر حال همیشه نزدیک این منطقه بودند. حالا اینجا به اون منطقه رسیدن و در واقع در 6 ماه میتونن در 6 ماه به اندازه کافی اورانیوم غنی‌سازی بسازن که سلاح هسته‌ای داشته باشن. اینها در نزدیکترین حالت خودشون هستن به سلاح هسته‌ای در حال حاضر از آغاز 2000 تا الان و الان در واقع این یک مسئله خیلی مهمیه.
و آیا هیچ راهی الان وجود داره برای طرف‌های غربی که میخوان مانع دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای بشن که این ساعت رو به عقب برگردونن؟ برای اینکه به عقب برگردونن خیلی سخته، این خیلی مشکل خواهد که برای این کارو بکنن. در واقع چیزای لازم رو دارن که به اونجا رسیدن و به جایی رسیدن که در واقع فقط چند ماه فاصله دارن. ایران نشون داده که اگر این دیل مشکلی براش پیش بیاد میتونن به اونجا به راحتی برسن. این توافق پیش نره میتونن خیلی به راحتی به اونجا برسن و در آینده همین این کار براشون وجود داره. و به هر حال اگر اتفاقی بیفته این یک اتفاق خیلی موقت خواهد بود، یعنی اگر بخواین مسئله رو حل کنن یک حل خیلی موقت خواهد بود. استراتژی دیگه این خواهد بود که در واقع فشار رو روی ایران زیاد بکنن. این استراتژی ترامپ برای فشار حداکثری در واقع اگر اروپایی ها و بتونن اینها آمریکایی ها همکاری بیشتری داشته باشن میتونن فشار روی ایران به حد اکثر خودش برسونن، میتونن در واقع حمایت زیادی رو برای اسرائیل فراهم بکنن. اسرائیل در حال حاضر داره خودش در واقع به نوعی در مقابل این برنامه وای میسه، در مقابل این برنامه داره کاری انجام میگیره. در حال حاضر که ما داریم با هم صحبت میکنیم بعضی بازیکنای دیگه منطقه مخصوصا اسرائیل دارن این مسئله رو دارن پیش میبرن و لازمه که اونها بیشتر حمایت بشن و باید در واقع همپیمانای دیگه رو در منطقه پیدا بکنیم که بتونیم فشار روی ایران رو بیشتر بکنیم و اونها رو به اون سمت پیش بریم. این بهترین راهی خواهد بود که در آینده باید جلوی راه ما خواهد بود برای اینکه با ایران در واقع روبرو بشیم. ممکنه یک توافق بتونه این رو تا حدی به سمت در واقع سست بکنه یا شل بکنه این برنامه رو، ولی به هر حال در نهایت ما باید به این مسئله فشار بر روی ایران برگردیم. باید فشارها متفاوت باشن، باید این بار فقط تمرکز روی فشار اقتصادی نباره، باید یک فشار چند جانبه باشه، فشاری که در واقع مثلا روی روسیه گذاشته به عنوان مثال. ممنونم از شما دیوید آلبرایت، بنیانگذار و رئیس مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی و یکی از نویسندگان این گزارش در مورد نزدیک شدن ایران به ساخت سلاح هسته‌ای که از ویرجینیا با ما بود. ممنونم از شما. متشکرم. خب تصاویر زنده داریم از بیرون دادگاه جانی دپ علیه همسر سابقش امبر هرد که در چند هفته گذشته در شهرستان فرفکس در ایالت ویرجینیا در جریان بود. لحظاتی پیش هیئت منصفه سرانجام بعد از 5 روز به نتیجه رسید و اعلام کرد که آقای دپ علیه همسرش در این دادگاه پیروز شده. هرچند بعد اشاره بکنم که خانم هرد هم شکایتی مشابه علیه همسر سابقش جانی دپ مطرح کرده بود که هیئت منصفه به او هم 2 میلیون دلار به خاطر بعضی از خسارت‌ها پرداخت گفته که یعنی باید سمت آقای دپ پرداخت بکنه. اما برنده اصلی در دادگاه امروز به نظر میاد که آقای جانی دپ بوده و هیئت منصفه 15 میلیون دلار غرامت گفته که باید آقای دپ دریافت بکنه. دادگاهی طولانی بود با ساعت‌ها توضیح از هم سوی خانم امبر هرد و هم از سوی همسر سابقش جانی دپ. بعد اشاره بکنم که این شکایتی که همسر سابق خانم هرد آقای جانی دپ علیهش مطرح کرده بود مربوط میشه به مقاله که خانم هرد در نشریه واشنگتن پست منتشر کرده بود چند سال پیش و در اون در مورد خشونت خانگی نوشته بود. هرچند در این مقاله هیچ اشاره مستقیمی به آقای دپ نشده بود، اما وکلای آقای دپ و خود او معتقد بودند که اشاره غیر مستقیم خانم هرد به همسر سابقش هست و در نتیجه این اشاره آقای دپ بسیاری از موقعیت‌های شغلیش رو در هالیوود از دست داده. خود آقای دپ الان در دادگاه حاضر نیست، همکنون در بریتانیا هست، ولی به خبرگزاری‌ها گفته که از بریتانیا داره این دادگاه رو تماشا میکنه. گمان میکنم که از نتیجه دادگاه باید خرسند باشه چون هیئت منصفه در بیشتر موارد به نفع او رأی داده، هرچند که همسر سابق او امبر هرد هم یک جایزه 2 میلیون دلاری رو میتونه از او طلب بکنه. 2 سناتور جمهوری‌خواه طرحی رو برای محدود کردن روابط ایران با چین و حماس به کنگره ارائه کردن. این طرح که قانون پاسخگو کردن ایران و چین نام داره، هر گونه هزینه از بودجه دولت برای احیای توافق هسته‌ای موسوم به برجام رو ممنوع میکنه. این ممنوعیت تا زمانی ادامه داره که ایران کلیه قراردادهای مربوط به تبادلات تجاری و مالی رو با جمهوری خلق چین فسخ کنه، به همکاری‌های راهبردی نظامی با چین خاتمه بده و از حمایت از گروه حماس دست برداره. بخشی از متن این قانون با اشاره به امضای سند همکاری
استراتژیک ایران و چین میگه تا 25 سال آینده سطح مبادلات تجاری بین دو کشور به 400 میلیارد دلار میرسه. در روزهای گذشته آمریکا بار دیگه تکرار کرده که تهران باید بدون تأخیر بیشتر با آژانس همکاری کامل کنه و از خواسته‌های فرابرجامیش دست بکشه. آرش علی از مقابل ساختمان کنگره آمریکا با ماست. آرش، درخواستایی که دارن میکنن خیلی گسترده است، اینکه کل تجارتش رو ایران با چین کنار بذاره. واقعا چقدر امکان عملی داره چنین طرحی؟ فرداد، این بخش دیگری از تلاش‌های کنگره آمریکا است در طول یکی دو ماه گذشته برای اینکه بخواد تاثیر بذاره رو مذاکرات هسته‌ای، حالا چه در این مورد، در مورد برجام و در مورد مذاکرات احتمالی که در آینده ممکنه برگزار بشه. منوط میکنه اینکه دولت آمریکا بخواد وارد هر مذاکره‌ای بشه به اینکه ایران ابتدا همونجور که تو گفتی قراردادهای تجاری خودش و قراردادهای نظامی و راهبردی استراتژیک خودش رو با جمهوری خلق چین لغو کنه. من به یاد ندارم در واقع سابقه این رو که سناتورهای آمریکایی بخوان به این حد به طور مستقیم تاثیر بذارن رو روابط دو کشور مستقل. و این هم نشان از این داره که دولت در واقع بایدن اگر همچین اتفاقی بیفته دستش کاملا بسته خواهد بود. البته هنوز این طرح تبدیل به قانون نشده، البته باید به رأی گذاشته بشه، البته باید بعداً بره به مجلس نمایندگان و اونجا تایید بشه و اگر حمایت 2/3 نماینده ها هم داشته باشه رئیس جمهوری آمریکا حتی نمیتونه اون رو وتو بکنه. اما همین که این تلاش های اینچنینی به همراه دو تلاش دیگری که ماه گذشته در مجلس نمایندگان آمریکا اتفاق افتاد بود، اون موقع برای اینکه بخوان نام سپاه رو نگه دارن در لیست گروه های تروریستی و به این صورت از طریق قانونگذاری دولت آمریکا داره سعی میکنه که دست بایدن رو ببنده برای اینکه وارد بشه به هر گونه مذاکرات حتی با جمهوری اسلامی کاملا بی سابقه است. یعنی اگر درست برداشت کرده باشم از حرفات، اینا واقعا بیشتر فشار سیاسی رو دولت بایدن تا اینکه عملا تبدیل به قانون بشه. ببین خانم مارشا بلکبرن که یکی از دو سناتور اصلی است که این طرح رو مطرح کرده عضو کمیته روابط خارجی مجلس سنای آمریکا نیست، بنابراین اصلا جزء سناتورهایی که در زمینه سیاست خارجی خیلی معروف باشه به حساب نمیاد. فردی نیست که در مورد سیاست خارجی آمریکا خیلی باز بوده باشه، به نگاهش به چین، نگاهش به جمهوری اسلامی ایران، به ونزوئلا همون نگاه سنتی جمهوری خواهان است و پشت این قانون رو هم سناتورهای دیگر جمهوری خواهی امضا کردن که اونها هم دقیقاً همین مشکلات رو با چین، با ونزوئلا، با ایران دارن. افرادی مثل مارکو روبیو، افرادی مثل سناتور تد کروز، اینا افرادی هستن که سابقه طولانی دارن. ولی اینا که داری بهش اشاره می‌کنی اینا خودشون در کمیسیون روابط خارجی هستن، ولی این سناتوری که پیشنهاد داده در کمیسیون نیست. چقدر این میتونه اصلا در این که در کمیسیون بررسی بشه تاثیر بذاره؟ ببین این یه چیزی است که چون سناتور مارکو روبیو هم زیرش رو امضا کرده که ایشون جزء کمیته است، همونجوری که شما گفتی 100% راه رو باز خواهد کرد و ساده‌تر خواهد کرد برای اینکه ابتدا در کمیته روابط خارجی سنا مطرح بشه، با اینکه اونجا رو اکثریت با دموکرات‌ها هست. اما با اون مقاله‌ای هم که امروز من و تو راجبش داشتیم صحبت می‌کردیم از سخنرانی دیروز رئیس کمیته روابط خارجی سنای آمریکا سناتور باب منندز که دیروز در ایالت نیوجرسی برای جمعی از یهودیان لابیست سخنرانی کرد بود و ایشون هم به انتقاد پرداخته بود از دولت بایدن و گفته بود دولت آمریکا نیازمند سیاست جدیدی است در مورد ایران و باید دکمه ریست رو بزنه و نه تنها فشار اقتصادی وارد کنه بلکه بتونه یک فشار قابل توجه نظامی یا حداقل تهدید نظامی رو هم با اون همراه بکنه برای اینکه بخواد این فشارها قابل باور بشه. با وجود اینکه سناتور باب منندز هم میگوید که مخالف است با برگشتن به برجام و فشار میخواد بیاره به جمهوری اسلامی، دست کمیته روابط خارجی سنا رو بازتر میکنه برای اینکه این طرح رو تصویب بکنه. با این حال هنوز تا وقتی این طرح تصویب بشه و تبدیل به قانون بشه هنوز دولت بایدن وقت داره برای اینکه بخواد با جمهوری اسلامی به توافق برسه و اون رو به کنگره آمریکا بفرسته. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما از روبروی کنگره ایالات متحده آمریکا. خب اجازه بدید دوباره برگردیم به شهرستان فرفکس در ایالت ویرجینیا، جایی که بعد از هفته‌ها
بالاخره دادگاه تاریخی جانی دپ علیه همسر سابقش امبر هرد به پایان رسید و هیئت منصفه به نفع آقای دپ رأی داد. خانم هرد دقایق پیش گفتش که بسیار از نتیجه دادگاه ناامید شده و گفته ناامیدی که امروز احساس می‌کنم فراتر از گفتاره. خانم هرد ادامه داده که من از این که کوهی از شواهد هنوز برای ایستادگی در برابر قدرت، نفوذ و نوسان نامتناسب شوهرم به گفته او کافی نبوده بسیار ناراحتم. خانم هرد در ادامه گفته که به نظر میاد که وکلای همسر سابق او موفق شدند تا هیئت منصفه رو متقاعد بکنند که بحث آزادی بیان در مقاله‌ای که او در واشنگتن پست نوشته چندان محلی از اعراب نداشته و او گفته که برای بسیاری از زنان دیگر هم ناراحت است، اما مطمئنم آقای جانی دپ که الان در بریتانیا است از نتیجه دادگاه خرسنده. تصاویر زنده رو می‌بینید از بیرون دادگاه، جایی که تعدادی از طرفداران گمان می‌کنم احتمالاً آقای دپ بیرون دادگاه ایستادن تا نتیجه دادگاه رو که اعلام شد حالا خود خانم هرد رو هم ببینن. رویترز خبر داده که آمریکا و 3 کشور اروپایی پیشنویس قطعنامه‌ای رو برای ارائه به شورای حکام آماده کردند که در اون از ایران به دلیل پاسخ ندادن به ابهامات آژانس درباره آثار اورانیوم در سایت‌های اعلام نشده‌اش به شدت انتقاد شده. نشست شورای حکام هفته آینده برگزار میشه. در دور قبلی نشست شورای حکام کشورهای غربی برای جلوگیری از شکست مذاکرات هسته‌ای از ارائه چنین قطعنامه‌ای خودداری کرده بودند، اما حالا با طولانی شدن بن‌بست در مذاکرات به نظر میرسه که شیوه دیپلماسی غربی ها هم تغییر کرده. از طرفی سعید خطیبزاده سخنگوی وزارت خارجه ایران تهدید کرده که به هر اقدام به گفته او غیر سازنده در شورای حکام پاسخ محکم و متناسب داده میشه. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی چند روز پیش گزارش جدیدی منتشر کرد و گفت با وجود تلاش‌های انجام شده ایران پاسخ معتبری به پرسش‌ها درباره منشأ ذرات اورانیوم غنی شده در 3 سایت اعلام نشده نداده. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت و مهران براتی کارشناس روابط بین‌المللی از برلین با ماست. با آقای براتی شروع می‌کنم. آقای براتی، چقدر الان این خطر برای جمهوری اسلامی وجود داره که این قطعنامه در شورای حکام به تصویب برسه و اگر برسه بعد به شورای امنیت بره؟ من فکر میکنم جمهوری اسلامی هم خودش علاقه چندانی که حتما این مسئله برجام به انجام برسه نداره. در حقیقت تصمیمشو در این جهت گرفته که تکیه سیاسی و اقتصادیش در آینده روی روسیه باشه. در این مدت باقی مانده از مهلت برجام فکر نمیکنه با آنچه که آمریکا میخواد سپاه رو در لیست تروریست ها باقی بگذاره، تحریم های حقوق بشری رو نگه داره. این مسئله است که آقای بایدن به دلیل وجود قانون پیشین که سال 2017 در زمان ریاست جمهوری آقای ترامپ تصویب شده بود، قانون کاتسا، اصلا ممکن نیست رئیس جمهور نمیتونه نه سپاه رو از لیست بیاره بیرون و نه میتونه تحریم های حقوق بشری رو برداره. این مسئله اساسی است برای جمهوری اسلامی و فکر میکنم اونها روی این حساب کردن که الان میتونن مقداری نفت یا بفروشن. قیمت ها به دلیل حمله روسیه به اوکراین بالا رفته، با اون مقدار 1.5 میلیون بشکه‌ای که میفروشن فکر میکنن به نتیجه میرسن. یاد گرفتن که چگونه تحریم های مالی رو هم دور بزنن، مقداری هم به تولید ارز میکنن، تولید ارز دیجیتالی میکنن. فعلا منفعت زیادی در این نمیبینن که به خواستهای آمریکا و غرب تن بدن. به همین دلیل هم فکر نمیکنم اصلا اونها خیلی اصرار در این داشته باشن که حتما برجام به نتیجه برسه. آقای معماریان، یک نقشه راهی میتونید به ما نشون بدید که از اینجا به بعد اگر این پیشنویس به تصویب شورای حکام برسه مراحل بعدی چطوری خواهد بود؟ اگر که به تصویب برسه باید منتظر شد که ببینیم که واکنش ایران چی هست. اگر که ایران بخواد که به هر حال واکنش سختی داشته باشه و بخواد که از NPT خارج بشه و جلوی بازرسی آژانس رو بگیره، واقعا ما وارد یک چرخه اقدامات تقابلی میشیم که بسیار خطرناک هست و از اون طرف میتونه پرونده ایران به شورای امنیت بره، تحریم‌ها به صورت اتوماتیک برگرده و در واقع ما توی شرایطی قرار میگیریم که به هر حال میتونه که خیلی خطرناک باشه از جهت اینکه به هر حال ببینیم که گزینه‌های بعدی طرف‌های غربی خیلی محدود و خطرناک خواهد. بنابراین از این جهت اون چیزی که الان ماها هستش که در واقع کارشناسان ازش پرهیز میکنن، خود آژانس همون که شما اشاره کردین در چند نوبت میتونستن قطعنامه رو صادر بکنن به خاطر اینکه ایران همکاری نمیکنه در خصوص سایت هایی که ذرات اورانیوم پیدا شده و
به هر حال چون که مذاکرات در جریان بود، برای اینکه تنش ایجاد نشه و مذاکرات مختل نشه در واقع این قطعنامه رو به تعویق مینداختن. ولی الان دیگه برای آژانس مشخص شده، برای طرفهای غربی مشخص شده که ایران در خصوص اون سوالات نمیخواد پاسخ بده و خیلی هم عجیب هست، به خاطر اینکه شما یک توافقی روی میز هست که میلیاردها دلار برای شما به هر حال حدود داره، منابع مالی شما آزاد میشه، بیشتر از 1000 تحریم به هر حال برداشته میشه و مواهب بسیار زیادی داره. و سوال اصلی هست که در اون سایت ها چه اتفاقی افتاده و ایران چه فعالیتی رو انجام داده که حاضر هستش که این پاسخ ها رو نده و دنبال موارد دیگه مثل تحریم سپاه، براشن نام سپاه از لیست تحریم ها اینا باشه و یک جوری این مذاکرات رو و این حل کردن مشکل با آژانس در خصوص این سایت ها معلق بذاره. این سوال اصلی این هستش که واقعا چرا ایران این کار رو انجام میده و چرا منافع کشور، منافع ملی، اقتصاد کشور رو به گروگان گرفته و پاسخ نمیده به آژانس و این مشکل و این بحران رو داره ایجاد میکنه. آقای براتی، به نظر شما مرحله بعدی برای تهران چه هست؟ این توافقی که خیلی‌ها فکر می‌کردن در دولت آقای بایدن ممکنه دستیافتنی باشه، الان به نظر خیلی دست نیافتنی تر از گذشته هست. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی فشارش رو داره بیشتر میکنه، میگه ایران همراهی نمیکنه. امروز این گزارش رو داشتیم از مؤسسه‌ای در واشنگتن که میگه ایران در آستانه رسیدن به توان دست کم تولید سلاح‌های هسته‌ای خام هست. مرحله بعدی برای تهران چیه؟ آژانس می‌داند که ایران هیچگاه به پرسش‌های آژانس نمی‌تواند جوابی بده، بنا به دلایلی که بعد از دستیابی به منابع آژانس بین‌المللی اتمی به اسنادی که اونها داشتن در حقیقت سوالهای آژانس رو میدونستن، پاسخ‌ها رو آماده کردن و هیچ کدام از این پاسخ‌هایی که آماده کردن پاسخ‌هایی نیست که برای آژانس دلیلی باشه برای اینکه بگذره از بردن مسئله به شورای حکام. بنابراین از طرف آژانس یه تصمیم سیاسی است. آژانس باید به عنوان یک نهادی که زیر مجموعه سازمان ملل هم نیست، یک نهاد مستقل نیست، منتها یه قراردادی داره با با سازمان ملل و شورای امنیت که گزارشاتش رو به شورای امنیت بفرسته. این یه تصمیم سیاسی است از طرف مدیریت آژانس که آیا الان دیگه به اونجا رسیده که این بازی هایی که جمهوری اسلامی میکنه ادامه نده و مسئله رو در این سطح به شورای حکام ببره که بگوید که جمهوری اسلامی قطعاً دیگر مایل به همکاری با آژانس نیست و مسئله بره به شورای امنیت. این مسئله برای جمهوری اسلامی بسیار خطرناکه. راجع به این مسئله اشاره شد. به این علت هم به ویژه این که یک قسمت برمیگرده با اون اسنادی که به دست آوردن، بخشی برمیگرده به تکنولوژی کاوشگر هسته‌ای که در رابطه با تولید توان الکتریکی در ایزوتوپ‌های پرتوزا و یا در reaktorهای شکاف هسته‌ای است. این مسئله بسیار بسیار مهمی است و در این قسمت که عملیاتی جمهوری اسلامی انجام داده تا به حال هم نتونسته بگه چگونه و چرا این کار رو انجام داده. میتونست بگه بله اینها قبل از سال 2002-3 بوده، ما دیگه انجام نمیدیم، پشیمان شدیم، قبول کردیم. ولی جمهوری اسلامی حاشا میکنه هیچ وقت همچین چیزی نبوده و خب اسناد نشون میده که جمهوری اسلامی کماف سابق ادامه میده و به همین دلیل با 3800 کیلوگرم اورانیوم 67%، 3.67%، مقدار زیادی 60% و 20% خیلی بیشتر از حد مجاز، الان قاعدتاً جمهوری اسلامی توان تولید 1 تا 2 سلاح هسته‌ای رو داره. از نظر تکنولوژی هم جمهوری اسلامی الان این امکان رو داره، دیگر اون مشکلاتی پیشین رو نداره. مسئله تصمیم سیاسی است. فعلا در شرایط بین‌المللی ممکنه که دست به این کار نزنه، ولی نمیدونیم در آینده‌ای که نزدیکیش به روسیه و چین چقدر بشه، آیا اونها جلودار جمهوری اسلامی خواهند شد یا نه. فکر میکنم هنوز اونها جلودار بشن، جمهوری اسلامی هنوز نتونه به سلاح اتمی دست پیدا یا نخواهد هنوز انجام بده. ولی به هر صورت مسئله برجام رو باید پایان یافته تصور کرد. این دیگر اگرم برجامی باشه یک قرارداد کوتاه مدت، یک مسئله جانبی هست برای 1 سال 1 سال و نیم، ولی اون برجام دیگر نخواهد بود. آقای معماریان خیلی کوتاه اگر بفرمایید الان از نظر فنی چه گزینه‌ای برای جمهوری اسلامی باقی مونده؟
از نظر فنی برای ایران یک گزینه خیلی مشخص وجود داره: شفافیت و راستگویی کردن با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. این چیزی هستش که ماها هستش که این مذاکرات رو معلق نگه داشته. توجه بکنیم که مذاکرات هسته‌ای میتونه همچنان انجام بشه، توافق بشه و ایران تحریم براش بشه، برنامه هستش محدود بکنه، ولی ایران همچنان باید به سالهای آژانس پاسخ بده و اگر پاسخ نده، حتی در صورت اینکه یک توافق هسته‌ای به صورت بگیره، پرونده ایران میتونه همچنان به شورای امنیت بره و باز تحریم‌ها برگرده. و از این جهت مسئله آژانس مسئله سیاسی نیست، تصمیم سیاسی نیست، مسئله فنی است که ایران به این مسئله فنی جواب فنی بده، نه جواب سیاسی. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان و همینطور مهران برتی، کارشناس روابط بین‌المللی از برلین آلمان با ما. خب اجازه بدید دوباره بریم به تصاویر زنده از دادگاه جانی دپ و امبر هرد که همین دقایق پیش در فرفاکس ویرجینیا به پایان رسید. آقای دپ که خودش در بریتانیا هست کمی پیشتر بیانیه صادر کرده و گفته که 6 سال پیش زندگی من، زندگی فرزندانم، زندگی نزدیکترین افرادم و همینطور زندگی افرادی که سالها از من حمایت کردند و به من ایمان داشتن برای همیشه تغییر کرد و او گفته که الان بعد از این 6 سال زندگیم رو دوباره بازیافتم. وکلای آقای دپ رو می‌بینید که بیرون دادگاه دارن صحبت می‌کنن. اجازه بدید بخشی از صحبت اونها رو بشنویم. That the claims against Johnny Depp are defamatory and unsupported by any evidence. We are grateful, so grateful to the jury for their careful deliberation, to the judge and the court staff who have devoted an enormous amount of time and resources towards this case. Our judicial system is predicated on each person's right to have his or her case heard, and we were honored, truly honored, to assist Mr. Depp in ensuring that his case was fairly considered throughout the trial. We are also most pleased that the trial has resonated for so many. دارن صحبت میکنن و از دادگاه تشکر میکنن. یکی از وکلای آقای دپ از سیستم قضایی ایالات متحده آمریکا قدردانی کرده که این فرصت رو به همه شاکیان میده و این چیزی نیستش که البته خانم هرد اون اعتقاد داره. خانم هرد کمی پیشتر گفته که من ناراحتم که این پرونده رو از دست دادم، اما از این غمگین‌تر هستم که به عنوان یک آمریکایی حقی رو که فکر می‌کردم دارم الان متوجه شدم که ندارم و اون آزادانه و راحت صحبت کردن هست. اشاره او به مقاله‌ای هستش که در واشنگتن پست نوشته بود و بهانه شد که همسر سابق او جانی دپ علیه او شکایتی 50 میلیون دلاری رو در منطقه فرفاکس ویرجینیا علیه او مطرح بکنه. دلیل این هم که فرفاکس ویرجینیا انتخاب شده این هستش که سرورهای نشریه واشنگتن پست که این مقاله در اونها منتشر شده در فرفاکس ویرجینیا قرار داده و به همین دلیل هم ویرجینیا محدوده قضایی برای بررسی این پرونده رو داشته. ساعتی پیش پلیس فدرال آمریکا FBI ایران رو مسئول حمله سایبری به بیمارستان کودکان بوستون معرفی کرده. این حمله درست 1 سال پیش اتفاق افتاده بود. کریستوفر ری، رئیس FBI، این حمله رو نفرت انگیزترین حمله خونده که تا به حال در عمرش دیده. اون که برای سخنرانی در دانشگاه بوستون به این شهر رفته گفته نباید در حالی که بر روی روسیه و چین متمرکز شدیم ایران یا سندیکاهای جنایتکار رو به گفته او فراموش کنیم. حمله هکری پارسال کنترل شبکه کامپیوتری بیمارستان رو هدف قرار داده بود. همکارم کیان امانی از روبروی مقر FBI در واشنگتن دی سی با ماست. کیان، کم سابقه استش که یک کشور در چنین حملاتی انگشت اتهام بهش نشانه بره؟ فرداد، حمله سایبری به بیمارستان کودکان به خود یک فاجعه است، مخصوصا اگر بدونیم که در اون بیمارستان حدود 400 کودک که بعضیشون مبتلا به بیماری‌های سخت مثل سرطان هستن تحت درمان قرار دارن. این حمله میتونسته که روند کاری این بیمارستان و روند درمان کودکان رو با اخلال مواجه کنه و باعث یک فاجعه بشه. گفته میشه که رئیس FBI گفته که بیمارستانی که بهش حمله هکری شده در بوستون قرار داره. طبق تحقیقی که من کردم مشخص شد که منظورش بیمارستان کودکان شهر بوستون هست که 400 تخت داره و پذیرای کودکانه. گفته شده که این حمله ژوئن پارسال دقیقاً همین موقع در خرداد ماه اتفاق افتاده و هکرها قصد داشتن که کنترل کامپیوترهای بیمارستان رو در دست بگیرن. هدف نهاییشون مشخص نیست، اما با توجه به اینکه یک بیمارستان کودکان رو هدف قرار دادن و بهش حمله کردن میشه متوجه عصبانیت رئیس FBI آقای کریستوفر ری بود. من عذر میخوام فرداد، من متاسفانه صدای تو رو هم ندارم در حال حاضر.
بسیار خب، ممنونم از همکارم کیان امانی که از روبروی مقر FBI در ساختمان هوور همینجا در واشنگتن دی سی با ما بود. در مورد گزارشی که FBI منتشر کرده کمی بیشتر رئیس FBI همونطور که کیان اشاره کرد گفته که حمله‌ای که خرداد سال گذشته درست همین موقع‌ها در یک بیمارستانی در بوستون آمریکا در ایالت ماساچوست صورت گرفته، جایی که 400 تخت خوابه هست، توسط جمهوری اسلامی بوده. مدارک چندانی رو در این گزارش دست کم تا اینجا FBI منتشر نکرده، اما همونطور که بهتون گفتم رئیس پلیس فدرال آمریکا یا FBI انگشت اتهام رو متوجه ایران میدونه و میگه که جمهوری اسلامی بوده که 1 سال پیش در این حملات سایبری در بیمارستان کودکان بوستون دست داشته. با پیدا شدن یک جسد دیگه زیر آوارهای ساختمان متروپول در آبادان، تعداد کشته‌های این حادثه به 38 نفر رسیده، اما همچنان در مورد سرنوشت مفقودان این حادثه ابهامات زیادی وجود داره. غیر از ابهام در مورد مفقودان، سرنوشت سازنده برج حسین عبدالباقی هم به رغم اطلاع رسانی نهادهای رسمی همچنان نامعلومه. شعارهای مردم در جای جای خوزستان نشون میده حتی گزارش نهادهای رسمی هم نتونسته ادعای مرگ او رو باورپذیر کنه. حالا استاندار خوزستان از آمادگی برای تخریب کل سازه متروپول و پایان عملیات جستجوی اجساد در میان آوارها خبر داده. او گفته بیش از 90% از عملیات جستجو هم پایان یافت. عملیات داره به مراحل آخر خودش نزدیک میشه. ما قسمت‌های مربوط به دفتر کار و برخی از مغازه‌ها و فروشگاه‌هایی که برای خیابون امیری و بخشی هم از کوچه مجاورش بود رو تا طبقه زیرین رسیدیم به کف و اونجا دیگه هر گونه جسد یا فردی بود دیگه از اونجا خارج شده و الان در مسیر همین کوچه ما بایستی فروشگاه‌ها و مغازه‌ها رو کارش رو ادامه بدیم و پاکسازیمون رو از این مسیر کامل انجام میدیم تا به انتها برسیم. همین مسیری که الان اینجا می‌بینیم دیگه. لطفاً معرفی و توصیه حسین عبدالباقی سازنده برج متروپول به مقامات استانی و شهر از سوی یکی از بستگان علی شمخانی هم از جمله مواردی که بارها از سوی معترضان در شهر آبادان عنوان شده، به گونه‌ای که دبیر شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی را از سرکشی به آبادان منصرف کرده و جای اون در تهران در عزاداری سنتی آبادانی‌های مقیم تهران شرکت کرده. شمخانی رو می‌دیدید در مراسم عزاداری در تهران. چند روز انتشار اخبار متناقض و پنهانکاری نهادهای رسمی موجب بی‌اعتمادی بیشتر مردم هم شده. اردوان روزبه همکارم اینجا در استودیو با ماست. چه می‌دونیم در مورد وضعیت آواربرداری و نجات و به نظر میاد که خود ساختمون رو هم به طور کامل الان دارن تخریب می‌کنن؟ البته ما می‌دونیم که حتی آمارایی که داده میشه هر لحظه داره تغییر می‌کنه. ساعتی قبل 37 عددی که اعلام شده برای اجساد خب یکی اضافه شد. به طور کامل هیچ وقت توضیح داده نشده تا این لحظه که آواربرداری بر اساس چه، در واقع آواربرداری به چه ترتیب و یک سیستمی طراحی شده. یعنی فقط برداشتن، تعدادی از افراد رو برداشتن، دوباره باز اومدن گفتن باز ریخته، باز میریزه. من فکر میکنم بزرگترین ابهام این هستش که خود در واقع تیم به دلیل عدم هماهنگی نمیدونن چه اتفاقی داره میفته و به همین دلیل که اونها دارن از این فرصت استفاده میکنن، در ضمن مردم رو دارن کنترل میکنن. یادتون باشه آواربرداری الان فقط مسئله تکنیکال امدادی نیست، مسئله سیاسی، مسئله امنیتی هم شده. به همین دلیل امروز ما میبینیم که جو امنیتی حاکم بوده، تقریبا هیچ کی به اون منطقه نمیتونه وارد بشه، پس هیچ اطلاعاتی هم بیرون داده نمیشه. قبل از این از طریق فیلم‌های مردم، ویدیوها و چیزهای از این دست این اطلاعات داده میشد، ولی خب امروز میبینیم که دیگه اینا هم کاهش پیدا کرده به خاطر این سرعت اینترنت کاملا اومده پایین. منطقه امنیتی به قول یک کسی در آبادان میگه ما به ازای هر آدم یک مأمور امنیتی الان تو اون منطقه. و در مورد خود تعداد کسانی که احتمالاً در اون روز در اون ساختمون هم بودن گزارش متفاوتی است، از 150 نفر تا 40 نفر رو ما شنیدیم.
به خاطر اینکه خیلی روشنه اون ساختمون در اصل نیمه کاره بوده. ما میدونیم بخش از این داشته کار میکرده، بخشی کار نمیکرده. واقعیت اینه که ساختمون نباید اصلا توش آدم میبوده، فقط باید کارگر میبوده. اگه فرض کنیم همه چی درست بوده، اون موقع ما میفهمیدیم چقدر آدم توش کار میکنه، ولی ما هیچی نمیدونیم. ما بعداً فهمیدیم که بخش از این داشته به صورت تجاری استفاده میشده، بعداً میفهمیم تعداد توی ساختمون داشتن کار میکردن، بعدها میفهمیم فقط هم به دلیل اینکه این کنترل خبری به خاطر اینکه اون حجم و فشار یکباره باعث این نشه که یک انفجار بین جمعیت به وجود بیاد که خب به تبع می‌بینیم که انفجار هم به وجود جالبه آمده. که آقای شمخانی هم بالاخره واکنش نشون داده به اینکه مالک این ساختمان نسبتی به او داشته. ببینید این جالب‌تر اینه که متاسفانه اتفاقی در ایران میفته وقتی فشارهای اجتماعی، فشار سوشال میدیا، جامعه مجازی، فشارهای مردم افزایش پیدا میکنه، به صورت خیلی کم و قطع چکانی اطلاعاتی داده میشه. یعنی میگن خب بله ارتباط داشته، ولی توضیح نمیدن که ارتباط بر اساس چه چیزی بوده. امروز مشخص میشه که اون ساختمان پروانه نداشته، مشخص میشه رعایت قوانین ایمنی رو نکرده، مشخص میشه بلند مرتبه سازی داشته انجام شده که کلش 4 طبقه امکان داشته روش ساخته بشه. آقای شمخانی هم به این ترتیب وارد این داستان میشه به خاطر اینکه فقط بحثا دیگه ادامه پیدا نکنه، نه اینکه واقعا تلویحا میپذیرن خطا رو. حتی میبینید انقدر جای نگرانی داره با توجه اتفاقی که قبل افتاده. یادتون میاد که امام جمعه آبادان وقتی سخنرانی کرد مردم هو کردن، نماینده و نماینده‌شون در خبرگان رهبری وقتی وارد شدن مردم بطری آب به سمتش پرتاب کردن. شمخانی مطمئنه که علیرغم اینکه اون مال اون سرزمین و خطه است، بدون شک این امنیت در بین مردم نخواهد. این عدم شفافیت هم باعث میشه که هر دفعه یک اتفاق این چنینی که پیش میاد یک پتانسیلی هم داشته باشه برای اعتراضات گسترده‌تر، مثل همینی که در چند روز گذشته نه فقط در آبادان بلکه در بسیاری از شهرهای دیگر ایران به خصوص در جنوب و جنوب غرب دیدیم. آخه فرداد مسئله سر این که الان مشکل فقط یه ساختمان نیست، مشکل سر این که یک سیستم و یک نظام به دفعات اثبات کرده نه کارآمده و نه متأسفانه پاسخگوست. یعنی اشکال اینجا شروع میشه. مردمی که در اندیمشک هستن، مردمی که در جای دیگه هستن، میدونن این اتفاق ممکنه خیلی زود در شهر اونا بیفته، کمان که افتاده. ما حادثه پلاسکور در تهران داریم دیگه، این تجربه مشابه، این حادثه و حوادثی از این دست، سیل‌ها، تعداد بسیار زیادی آدم‌ها کشته شدن در حالی که سیستم میتونسته کنترل کنه. مردم فقط مسئلهشون متروپول نیست، مردم مسئلهشون عدم پاسخگویی و ناشفاف بودن یک حاکمیت که موظف به شفاف بودن و پاسخگویی به مردم و در عین حال شرایطی که هر روز ممکن برای هر کسی در این شرایط و بی‌اعتمادی. بالاخره اتفاقات این چنینی اینطور نیست که فقط در ایران باشه، در همه جای دنیا ممکن اتفاق بیفته، در پیشرفته ترین کشورهاش هم اتفاق میفته، ولی بالاخره فرد پاسخگو رو میارن، ازش میخوان که جواب بده. اگر دولت مسئول باشه از دولت میخوان که کمیته تحقیقی تشکیل میدن. رسانه‌ها آزاد هستن که فعالیت بکنن. یکی از مشکلات عمده‌ای که ما داریم اینه که رسانه‌های بین‌المللی و خارجی مثل ما که به کنار، حتی خبرنگاران داخلی هم آزادی عمل کافی ندارن که اونجا گزارش بدن. ما یه مجموعه از گرفتاری داریم. ببین وقتی ما راجع به این موضوع صحبت می‌کنیم، امروز دوباره آقای شمخانی مثل همیشه متهم کرد سازمان مجاهدین رو، سلطنت طلب‌ها رو، تجدید طلب‌ها رو، یه کلیشه‌ای که همیشه داره استفاده میشه. اما اونا هیچ وقت حاضر نیستن متهم کنن اگر اجازه بدن مردم کاملا اطلاعات دقیق و شفاف دست بیارن. شما پاسخگو باشید. ساده ترین نتیجه پاسخگویی و روشن کردن فساد عدم تکرارشه. چرا یک فساد هی داره تکرار میشه؟ چون هیچ وقت کسی دستگیر نمیشه. روز اول اعلام شد ما 10 نفر رو دستگیر کردیم. الان بالا حدود 10 روز داره میگذره از انتخاب. ولی چه اتفاقی افتاده؟ یعنی این نتیجهش چی شده؟ تیم تحقیقات به کجا رسیده؟ چه کسی پاسخگوه؟ آیا فقط یک آدمی که الان ما فکر می‌کنیم حالا قرار مرده باشه یا مرده یا نمرده هیچ تأثیری هم نخواهد گذاشت در این قضیه؟ آیا پرونده به اینجا تمام خواهد شد؟ ما موارد مشابه رو داریم در ساختمان‌های مشابه، در اتفاقات مشابه، اما هیچ وقت اونها مجازات نشدن. در پرواز اوکراینی یادتون باشه حتی یک نفر به علم بر این که کار خطایی بوده که اتفاق افتاده توسط یک فرد، اگر فرض کنیم خطا بوده و عمدی نبوده، حتی اینجوری هم فرض کنیم، ما هنوز یک دونه اسم نداریم در این پرونده. به تبع مطمئن باشید که این روال همیشه ادامه پیدا. مراد ویسی همکار دیگر ما هم از سوی دیگر این استودیو به ما پیوسته. مراد ممنونم. میخوام اینو ازت بپرسم که الان که این ساختمون متروپول رو دارن با خاک هموار میکنن و تمام میکنن ساختمان رو، عملاً آیا این بحرانی هم که درست شده هموار شده تمام شده برای جمهوری اسلامی یا ادامه خواهد داشت؟ راجع به این من یه نکته بگم. خون مردم آبادان شده یه پروژه جدید اقتصادی برای قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه. قرار تخریب بقایای برج متروپول رو در یک پروژه 3 ماهه بدن قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه. شرم‌آور واقعا. مردم جونشون رو از دست دادن،
معترضن به بیکفایت یا به فساد و اون طرف سپاه پاسداران میاد اینو به شکل یک پروژه نگاه میکنه، یه پروژه جدید برای کسایی که مردم بهشون اعتراض دارن. و همونطور که دوست عزیزمونم گفت 3 مورد فساد شما در این قضیه میتونید ببینید. یه فساد مال اینه که رسانه آزاد وجود نداشته که اون موقعی که مردم ایراد داشتن به این پروژه رسانه آزاد، خبرنگار آزاد بره اینو رسوا کنه، داد بزنه که آقا فساد هست. دوم اینی که نظام افکار عمومی یعنی رأی دهنده ها در ایران قدرتی نداشتن که اون کسی رو که منشأ فساد بوده تحت فشار قرار بدن، بگن مثلا ما دفعه بعد بهت رأی نمیدیم، برو اینو پیگیری کن. چون نظام انتخاباتی چه محلی چه ملیش وجود نداره، این فساد دومش بوده. فساد سومش اینه که یه قوه قضاییه مستقل هم وجود نداشته که اون چیزی رو که رسانه آزاد میتونست اعلامش کنه که آقا فساد وجود داره، قوه قضاییه بره اینو پیگیری کنه. در مجموع اگه بخوام عرض بکنم، فساد معنیش این میشه شما در موقعیتی باشید که سزاوارش نیستید، شایستش نیستید، موقعیتی که آقای عبدالباقی بوده، موقعیتی که کسانی که این کار تایید کردن بودن. به نظر میاد هم در نبود رسانه آزاد، هم در نبود یک رای دهنده نظام انتخاباتی آزاد و در نبود یک قوه قضاییه مستقل، ما در اونجا شاهد فسادی بودیم که این فساد الان حتی در تخریب بقایای این برج هم به شکل یک پروژه برای سپاه پاسداران داره خودشون نشون میده. ممنونم از تو مراد ویسی، همکارم از سوی دیگر همین استودیو و اینجا همکار جدید من اردوان روزبه. ممنونم از هر دوی شما آقایون و ما هم به این ترتیب میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون که با ما همراه بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید در فاصله نچندان دورتر از ما به پایان می‌بریم.